به نام خالق هستی، راهنمایی‌های پدر پولدار برای ثروتمند شدن، فصل 5. بدهی واقعی شما چقدر است؟ قبل از اقدام به کسب آزادی مالی به دقت مشخص کنید که بدهی واقعی شما چقدر است. برای بسیاری از افراد این کار مثل رفتن به دندانپزشکی است. شما می‌دانید که دندانپزشکی برای شما مفید است ولی مطبوع و خوشایند نیست. خیلی از افراد نیز تسلیم شدند چون با وجودی که می‌دانند درون حفره بزرگی از بدهی‌ها هستند اما نمی‌خواهند با آن مواجه شوند. اگر شما علاقه‌مندید گردش مثبت در زندگی داشته باشید، باید اصول اساسی و پایه‌ای مالی را بیاموزید. در اینجا آزمونی ارائه می شود که می توانید به خودتان نمره دهید و ارزیابی کنید. کنار هر پاسخ مثبت عدد 1 قرار دهید. آیا به طور معمول صورت حساب‌های خود را دیر پرداخت می کنید؟ آیا صورت حساب‌ها را از همسرتان پنهان می کنید؟ آیا تعمیر اتومبیل را به علت ناتوانی در پرداخت صورت حساب آن نادیده گرفته اید؟ آیا به تازگی چیزی خریده اید که نیاز ضروری به آن نداشته اید؟ آیا به طور معمول بیشتر از درآمد خود خرج می کنید؟ آیا تاکنون به دلیل نسیه خریدن از خرید منع شده اید؟ آیا بلیت قرعه کشی را به امید برنده شدن می خرید؟ آیا از پسنداز پولی برای روز مبادا صرف نظر کرده اید؟ آیا بدهی کلی شما بیشتر از پسنداز روز مباداست به استثنای رهن؟ جمع کل اعداد را به دست آورید. اگر نمره به دست آمده 0 باشد بسیار خوب است، چون به معنای این است که شما کنترل صورت نقدی خود را دارید. اگر نمره بین 1 تا 5 را به خود اختصاص داده اید، باید درباره کاهش بدهی ها از طریق پیروی از روش و برنامه پدر ثروتمند فکر کنید. اگر نمره شما بین 6 تا 9 است، شاید با فاجعه مالی مواجه شوید. برنامه گردش نقدی پدر ثروتمند. اگر به راستی خواهان کنترل گردش نقدینگی خود هستید، به 3 کلید اصلی نیاز دارید. تعیین کنید که از لحاظ مالی در چه جایگاهی قرار دارید. سیاست شخصی خود را مشخص کنید. طرح و برنامه‌ای لازم است که شما را به هدفتان نزدیکتر کند. برای تعیین دیدگاه مالی از برنامه صورت گردش نقدی 101 ماه که در زمینه آمده است کمک بگیرید. آیا تغییر عادات برای شما دشوار است؟ البته این به طور مستقیم به خود شما بستگی دارد که تا چه اندازه مشتاق کنترل کردن مالی زندگیتان هستید. به خاطر داشته باشید مجبور نیستید تمام این مراحل را انجام دهید، اما در غیر این صورت همچنان در جایگاه مالی قبلی باقی خواهید ماند و پیوسته درگیر پرداخت صورت حساب‌های بدون وقفه خواهید شد، مگر اینکه در قرعه کشی برنده شوید. البته برای من همیشه جالب است که بدانم چگونه فکر می‌کنند قرعه کشی به راستی یکی از راه‌های پیشرفت مالی است. اما بیایید به واقعیت ها بنگریم. در حالی که نباید کارت اعتباری را تمام کنید، باید از برنامه کاهش بدهی ها هم پیروی کنید. 2 گام اولیه در انجام دادن این کار مهم عبارت است از 1. ابتدا به خودتان وجهی پرداخت کنید. هر زمان که با پرداختی مواجه می شوید، سعی کنید اولین صورت حساب را به خودتان پرداخت کنید. پرداخت هایی مثل تعمیر خودرو، رهن یا اجاره پول خانه و غیره را در نظر نداریم، بلکه منظور پرداخت درصد کوچکی پول به خودتان
خودتان است. درصد کمی پول به خودتان اختصاص دهید و به سرعت آن را در حساب سرمایه گذاری سپرده مجزا پسنداز کنید و تا زمانی که در آن راهگیری سرمایه گذاری نکرده اید خرجش نکنید. 2. به بعضی از چیزهایی که آنها را خرت و پرت می‌نامیم توجه نکنید و آنها را کنار بگذارید. در زندگی ما چیزهایی وجود دارند که بسیاری مورد علاقه ماست ولی نیاز ضروری به آنها نداریم. خودروی مدل بالا، رستوران گران قیمت و لباسهای گران قیمت چیزهایی هستند که میتوان از آنها صرف نظر کرد. از خرید مستمر لوازم غیر ضروری صرف نظر از میزان علاقه خودتان دست بکشید. در واقع با این کار نظم و توانایی درونی شما به نحوه مؤثری بروز می کند. بنابراین اگر می خواهید بدهیتان تمام شود، یکی از راه‌های قدیمی به تعویق افتادن خواسته های شماست. اگر کتاب‌های دیگر مرا خوانده باشید شاید فکر کنید روش خود را تغییر داده ایم. در حالی که پدر ثروتمند معتقد است گاه برای دستیابی به شیوه دلخواه زندگی باید بتوانید همزمان با توقعات توانایی‌های خود را نیز ارتقا دهید و در این مسیر گاه این کار را متوقف کنید و از ابزارهای دیگری کمک بگیرید. وقتی خود را درون یک حفره می‌یابید چه می‌کنید؟ حفر کردن را متوقف می‌کنید. من به افرادی برخورد کردم که در زندگی به خط قرمز رسیده بودند. این افراد پرداخت‌های مستمر و بدون وقفه دارند. طرح زیر و فرمول کنترل وجوه نقد خود را در دست بگیرید. از کتاب معادله نقدینگی پدر پولدار را دوباره در زیر می آوریم و در ضمیمه این کتاب نیز ارائه می شود تا به شما کمک کند بتوانید از سردرگمی مالی نجات یابید و برنامه بهینه آتی مالی را آغاز کنید. مراحل بعدی اقدامات مالی چیست؟ بسیار خوب. حال شما تصمیم گرفته اید خود را منظم کرده و کنترل نقدینگی خود را در دست بگیرید. اقدام بعدی به این شرح است: از کتاب معادله نقدینگی پدر پولدار فرمول کنترل نقدینگی خود را به دست بگیرید. کنترل نقدینگی خود را به دست بگیرید. 1. گزارش مالی را مرور کنید که به تازگی ایجاد کرده اید. 2. مشخص کنید که امروز چه بخشی از درآمد روزانه شما از محل گزارش نقدی ایجاد می شود. 3. تعیین کنید که در طول 5 سال آینده می خواهید بیشترین محل درآمد شما از کدام قسمت باشد. 4. مدیریت طرح نقدینگی خود را آغاز کنید. الف. ابتدا به خودتان پرداخت کنید. درصدی از درآمد روزانه خود را کنار بگذارید و در حساب پسنداز ذخیره کنید. از زمان سپرده‌گذاری تا ایجاد سرمایه گذاری مناسب آن را برداشت نکنید. تبریک میگویم، شما مدیریت صورت نقدی خود را آغاز کرده اید. ب. بر روی کاهش بدهی خود تمرکز کنید. برخی از نکات ساده و آماده کاربرد برای کاهش بدهی شخصی در زیر ارائه می شود. نکته 1. اگر کارت‌های اعتباری با تراز نقدی شایان توجهی دارید: 1. جزء 1 یا 2 عدد آن بقیه را فراموش کنید. 2. هر گونه شارژ یا مخارج اضافی را که به کارت‌هایتان می‌افزایید حتما در پایان ماه پرداخت کنید. نکته 2. حال که شما آگاهی مالی بیشتری دارید به راحتی می توانید 150 تا 200 دلار در ماه کنار بگذارید. اگر نتوانید ماهیانه این مبلغ را ایجاد کنید، اقبال شما برای کسب آزادی مالی امیدی واهی است. نکته 3. مبلغ 150 تا 200 دلار اضافه را به پرداخت ماهیانه فقط یکی از کارت‌های اعتباری خود بیفزایید. حال شما می توانید حداقل مبلغ به اضافه مبلغ فوق را روی این کار
پرداخت کنید. فقط حداقل مبلغ لازم برای کارت‌های دیگر را به آنها واریز کنید. مردم اغلب سعی می‌کنند کمی بیش از آن به کارت پرداخت کنند و عجیب آن است این کارت هرگز موجودیشان به پایان نمی رسد. نکته 4. پس از پرداخت و تمام شدن اولین کارت، کل مبلغی را که هر ماه روی این کارت می پرداختید به کارت اعتباری بعدی اضافه کنید. اکنون شما حداقل مبلغ لازم برای کارت دوم را به اضافه کل پرداخت ماهانه را که روی کارت اعتباری اول داشتید پرداخت می کنید. این روش را برای تمامی کارت‌های اعتباری خود و از جمله کارت اعتباری خاروبار فروشی انجام دهید. با هر پرداخت تمام مبلغ قسطتان را به حداقل پرداخت قسط بعدی اضافه کنید. همانطور که هر قسط را پرداخت می کنید و تمام می شود، شما مبلغ ماهیانه همان قسط را روی بعدی می افزایید. نکته 5. زمانی که تمام کارت‌های اعتباری شما و از جمله بدهی کارت اعتباری مصرف تمام شد، این کار را با پرداخت‌های قسط خانه و ماشین نیز انجام دهید. اگر شما از این روش پیروی کنید، متوجه خواهید شد که چگونه در زمان کوتاهی کلیه بدهیتان صاف می شود. تمام افراد می توانید بین 5 تا 7 سال قرضهای خود را پرداخت کنید. نکته 6. حال که بدهیتان تمام شده است، می توانید آخرین قسط بدهی خود را برای سرمایه گذاری کنار بگذارید. به همین سادگی ستون دارایی خودتان را تهیه کرده اید. به همین سادگی. نکات دیگری برای کمک به کنترل مالی: برای اجتناب از پرداخت هر گونه هزینه و کارمزد تأخیر صورت حساب‌هایتان را به موقع پرداخت کنید. آن نوع کارت اعتباری را انتخاب کنید که میزان بهره پایین‌تری دارد و هیچ گونه هزینه سالیانه یا انتقال نداشته باشد. شاید بخواهید موجودی سایر کارت‌های اعتباری خود را به آن کارت منتقل و یکی کنید. این کار به شما کمک می‌کند تا مخارج و بهره و مالیات کمتری بپردازید. از ماشین‌های خودکار گویا که مالیات و هزینه در بر دارند کمتر استفاده کنید. این درست مثل این است که پول خودتان را خرج می‌کنید. شما نیاز به کنترل عادات هزینه‌ای خود دارید. پرداخت‌های نقدی را کم کنید. فقط برای موارد فوری از کارت قابل شارژ استفاده کنید. بیاموزید چگونه از خریدهای غیر ضروری بکاهید. سعی کنید از توانایی درونی خود برای نه گفتن کمک بگیرید. از عمده فروشی ها و فروشگاه های خرید کنید که تخفیف می دهند. مراقب بودجه خود باشید. اگر بودجه محدودی دارید، از خرید اقلام غیر ضروری مثل چیپس و بستنی خودداری کنید. داروخانه‌ای پیدا کنید که با تخفیف می فروشد و دارو را به طور عمده بخرید. به دنبال شغل نیمه وقت نیز باشید تا بتوانید درآمد اضافی به دست آورید. درجه بخاری را کم و لامپ اضافی را خاموش کنید تا هزینه قبض برق مصرفی شما افزایش پیدا نکند. خانه را از بالا تا پایین برای زمستان آماده کنید و لوله ها را عایق بندی کنید. پنجره های اضافی را بپوشانید. محل هایی را که انرژی هدر می دهند بشناسید. یکی از راههایی که می توان شاهد صرفه‌جویی پولی بود، کوتاه کردن مکالمات تلفنی است. سیاست‌های بیمه‌ای خود را دوباره کنترل کنید. اگر می توانید سیاست‌هایی بیابید که در صورت امکان با همان هزینه بیمه‌های جایگزین را نیز انجام دهند، صورت حساب‌های ماهیانه خود را کم کنید. در نهایت بررسی کنید که چگونه اینجا و آنجا به راحتی پول از دست می دهید. 1 هفته به خود وقت دهید و ببینید که با نخریدن شامپوی گران قیمت، غذا نخوردن در رستوران‌های گران
و کوتاه کردن مکالمات تلفنی تا چه میزان پول پسنداز خواهید کرد. اگر هفته‌ای 30 تا 40 دلار پسنداز کنید، ماهیانه 100 دلار خواهید داشت و در سال 1200 دلار یا بیشتر و این مبلغ فوق‌العاده است که برای حرکت به سوی پرداخت کارت اعتباری مناسب به نظر می رسد. هدف شما باید این باشد که هرچه سریعتر از دست بدهی ها رها شوید و در جستجوی آینده‌ای بهتر باشید و همانند ثروتمندان فکر کنید. بعد می توانید خرید و فروش دارایی را به نحوه آغاز کنید که درآمدی ایجاد شود تا بتوانید از محل آن صورت حساب‌های تلفن، آب، برق و حق بیمه ها را راحت تر بپردازید. سیاست پدر ثروتمند برای ارتقای خواسته ها و دستیابی به شیوه زندگی مورد نظرتان نیز همین است. بدهی های تضمین شده در مقابل بدهی های غیر ضمانتی. دو نوع بدهی داریم. بدهی های ضمانتی آن دست از بدهی هایی هستند که به وثیقه نیاز دارند. مثال های کاربردی در این مورد مثل رهن خانه یا وام خودروست. در بدهی غیر ضمانتی به وثیقه نیازی نیست، مانند کارت اعتباری، پرداخت صورت حساب‌ها، وام‌های شخصی و صورت حساب‌های پزشکی. اولین نوع بدهی که بهتر از شما از آن رهایی پیدا کنید، بدهی‌های غیر ضمانتی و غیر وثیقه‌ای است. ما در نظام پدر ثروتمند بدهی غیر ضمانتی را بدهی بد می‌نامیم. پس اگر بتوانید بدهی بد را سریعتر کاهش دهید، کنترل امور مالی خود را نیز زودتر به عهده خواهید گرفت. یعنی با سرعت هرچه تمامتر کارت اعتباری را نقد و بدهی‌های خود را نیز تصفیه کنید. اگر کمی به کارت اعتباری دقت کنید، خواهید دید برای سهولت پرداخت‌ها اعجاب انگیزند و به طور منطقی هم دلیلی برای کنار گذاشتن آن وجود ندارد تا شما آگاهی پیدا کنید. چگونه این کارت ها می توانند به کانون توجه مسائل مالی شما تبدیل شوند؟ به عنوان مثال، برای نگهداری بسیاری از انواع کارت ها مبالغی شارژ سالیانه، البته علاوه بر این هزینه مبلغی درصد سالیانه نیز برای وجوه داخل کارت در نظر گرفته می شود. به کارت اعتباری خود دقت کنید. این روزها حدود 10% هزینه شارژ خرید و تراز مالی شماست که البته برخی از هزینه های شارژ تا 25% هم افزایش می‌یابد. اگر حداقل هزینه ماهیانه را بپردازید، تلاش خوبی برای تمام کردن کارت اعتباری و به حداقل رساندن مخارج انجام داده‌اید. از همکنون این عادت را در خود بپرورانید که خریدهای جدید ماهیانه خود را با کارت اعتباری تسویه کنید. چگونه از بدهی‌های بد رهایی پیدا کنید؟ در این قسمت باز هم روش دقیق کنترل نقدینگی ماهیانه شما ارائه شده است. کارت‌های اعتباری خود را از کیف بیرون بیاورید. فرمول کنترل نقدینگی و توازن متفاوت هر یک را کنترل کنید. ابتدا کارت اعتباری و کمترین مقدار بدهی را انتخاب و این بدهی را پرداخت کنید. سپس با پرداخت بدهی و تمام شدن کارت اعتباری به شرکت صادر کننده کارت زنگ بزنید و بخواهید آن کارت را باطل کند. از این به بعد با کارت‌های باقی مانده نیز همین روش را انجام دهید. عمل کاهش بدهی روی آن بدهی زیاد را تا موعد سر رسید انجام ندهید. با توجه به وضعیت نقدینگی این فرایند ممکن است چند ماه یا چند سال به طول انجامد. اما شما آن را دنبال کنید، چون زمانی که دیگر بدهی برای پرداخت نداشته باشید احساس خاصی خواهید داشت. جالبتر این که متوجه خواهید شد که هر ماه وجه نقد اضافی دارید که می توانید اقساط دیگر خود را نیز پرداخت کنید. پس از تسویه کارت اعتباری با وجه نقد اضافی، تسویه رهن خانه را شروع کنید.
اکثر مالکان امکان پیش پرداخت وجه رهن را دارند به اصل قرارداد رهن مراجعه شود. در بیشتر موارد این کار موجب می شود مالکان احساس کنند که می توانند با پیش پرداخت رهن در هر ماه مبالغی در حدود چند هزار دلار پس انداز کنند. با افزودن حتی $50 در هر ماه به پرداخت اصلی خود البته فراموش نکنید این پرداخت‌ها را به پرداخت اصلی یادداشت کنید. می توانید در طول چند سال هزاران دلار از رهن اصلی خانه خود را نیز همزمان کنار بگذارید. خبر خوش این که کسانی که قدرت و توانایی پیروی از این معیارهای ساده را داشته باشند پس از چند سال استعداد مالی بالایی از خود نشان خواهند داد. شاید در وضعیت مالی جاری این کار برای شما غیر ممکن به نظر برسد، ولی به من اطمینان کنید و این روش کارساز را ادامه دهید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.